به نام خدا، سلام. خب با صحبت هایی که تا اینجا داشتیم یک موضوع دیگه باقی مونده، بحث سرکلید یا به عبارت بهتر علامت ترکیبی هست که ما این رو باید برای گام های مختلف بشناسیم و ازش استفاده بکنیم. من جهت یادآوری میخوام بگم که شما میدونید تئوریسین ها به وسیله حرکت پنجم درست به سمت بالا یا به سمت پایین، چه از گام ماژور و چه از گام مینور، علامت های ترکیبی مختلفی رو به دست آوردن و بر اساس اون تئوری گام ها رو طراحی کردن. با هر بار حرکت به فاصله پنجم شما یک علامت به علامت ترکیبیتون اضافه میشه. الان مثلا من از دو اگر به فاصله پنجم به سمت بالا برم و الگوی گام ماژور رو بسازم، یک علامت دیز برای نوت فا لازم میشه. دوباره از نوت سول اگر یک پنجم به سمت بالا برم و الگوی گام ماژور رو بسازم، یک علامت دیز برای نوت دو اضافه میشه به علامت قبلی و این روند ادامه پیدا میکنه تا اینجا که به دو دیز ماژور میرسم و هفت تا علامت تغییر دهنده، هفت تا دیز به وجود میاد. این روند رو میتونم به سمت پایینم داشته باشم، یعنی از دو فاصله پنجم درست به سمت پایین بیام و الگوی گام ماژور رو بسازم، اون وقت یک بمول رو ببینم. دوباره از فا پنجم درست به سمت پایین میام، الگوی گام ماژور رو میسازم، یک نوت بمول جدید اضافه میشه. همینجور اگر این الگو رو ادامه بدم تا اینجا به دو بمول ماژور میرسم که هفتا بمول داره. همین الگو برای مینور طبیعی هم هست. این اگر از لا مینور طبیعی به فاصله پنجم درست به سمت بالا برم، دوباره به این علامت ها میرسم، و اگر از لا مینور طبیعی فاصله پنجم درست به سمت پایین حرکت کنم و الگوی گام مینور طبیعی رو بسازم، دوباره به همین علامت های بمون میرسم. در این قسمت که من دارم با موس به شما نشون میدم، مشاهده میکنید که یه مقدار تراکم سرکلیدها زیاده و ما دچار تداخل شدیم. یعنی چی؟ یعنی این که الان شما میبینید که ما سی ماژور داریم با پنج دیز که با دو بمول ماژور با هفت بمول یکسان هست، یعنی صداهای اینها یکسان هست، ولی علامت سرکلید این دو گام فرق داره. یا در اینجا میبینید که فا دیز ماژور با سول بمول ماژور از لحاظ صداها یکی هست، اما علامت ها فرق داره و همچنین در اینجا. در حقیقت ما این روند رو ادامه دادیم از دو طرف و در اینجاها دچار تداخل شدیم و هم دیگه رسیدیم. با این توضیحات لازم هستش که شما دو نکته رو حتما به یاد داشته باشید و بهش توجه کنید. یکی نوع چیدمان این علامت ها هست. اینا دل بخواهی نیست که مثلا من الان بدونم دو تا دیز نوت های فا و دو هستن، اون وقت هر جا دلم بخواد فا رو مثلا اینجا بذارم، دیز دو رو اینجا بذارم، یا اول دو رو بذارم بعد فا رو بذارم مثلا. اینا دل بخواهی نیست. اینا یک چیدمان استاندارد برای علامت های دیز هست. همونجوری که میبینید برای کلید سول به این شکله، برای کلید فا به این شکله، که کاملا مشابه هستن، منتها محل قرارگیریش برای کلید فا از این خط عامله. همچنین علامت های بمول یک الگوی مشخصی داره و دل بخواه نیست که من هر جور خواستم اینها رو بنویسم. بنابراین اینا نکات نگارشی هستش که بسیار مهمه برای من و برای شما باید مهم باشه، چون دارید در یک سیستم و
فرایند مدون و حساب شده کار انجام میدید و باید این استانداردها و آداب نگارش رو رعایت کنید. نگاهی به تئوری روح الله خالقی در بحث فواصل ایرانی داشته باشید. کتابی که گام بزرگی در تئوری پردازی موسیقی ایرانی محسوب میشه. البته در دوره معاصر خیلی توجهی به این کتاب نشده و اگرچه انتقاداتی به درست بر اون وارد هست، اما به نظر میاد که پیشبینی های خوبی راجع به چگونگی گسترش موسیقی ایرانی در اون شده و برخی نظریات جدید به نوعی بر موضوعات این کتاب استوار هست. در فصل پنجم این کتاب راجع به فواصل موسیقی ایرانی یک تئوری پردازی شده. دو تا قاعده داره که خیلی ساده هستن و بر اساس اون میشه تا حدودی بر این موضوع مسلط شد. اول اینکه هر فاصلی که یک ربع پرده از فواصل کوچک درست کاسته و افزوده کمتر باشد، لفظ کم در جلوی آن قرار میگیرد، ولی اگر فاصله یک ربع پرده کمتر از بزرگ بود، کلمه نیم در مقابل آن واقع میشود. مثال زده، دو تا ره دوم بزرگ، دو تا ره کرون دوم نیم بزرگ. دو دیز تا ره دوم کوچک، دو دیز تا ره کرون دوم کم کوچک میشه. و مثال های دیگر. در قاعده دوم میگه که هر فاصلی که یک ربع پرده از فواصل بزرگ و کوچک درست کاسته و افزوده بزرگتر باشه، کلمه بیش را جلوی آن قرار می دهیم. دو تا ره فاصله دوم بزرگ هست، دو تا ره سوری دوم بیش بزرگ میشه. مثلا سی تا فا پنجم کاسته هست، سی تا فا سوری پنجم بیش کاسته میشه. بر اساس این دو تا قاعده و توضیحات دیگری که اینجا داده شده، ما عملا میخواییم شناختی در حد مثالهای آخر این فصل نسبت به فواصل موسیقی ایرانی داشته باشیم. حالا اینکه تئوری ایشون امروزه چقدر استفاده میشه خودش جای بحث داره، اما کما بیش ما میبینیم که مورد توجه هست و اینجا میتونید یک مثال جامعی رو از چگونگی این فواصل مورد توجه قرار بدین. حتما این فصل رو که من برای شما قرار دادم خوبی مطالعه کنید. من فقط میخوام بدونم که شما مثلا میدونید این فاصله که اینجا نوشته شده از نظر تئوری خالقی چه نام داره، یا فاصله‌ای که در اینجا هست و گفتیم در حقیقت ما الان باید از فاکورون تا دو رو محاسبه کنیم، چه نوع فاصله پنجمیه. این که حالا اینا معکوس هم دیگه هستن خیلی موضوع ما نیست. من فقط یک فاصله رو در حالت اصلی خودش میخوام بدونم چطور هست و آیا شما تونستید متوجه بشید که خالقی تئوری خودش رو چگونه بر اساس تئوری فواصل در موسیقی کلاسیک مطرح کرده یا نه. آرزوی سلامتی دارم براتون و خداحافظ.